یک روزی غم و شادی گذشت، در تلاشی قسمت و ناموس و نام، باز یک خورشید ما را ترگو، ماهی نو پیدا شد اندر افق شام، باز یک خورشید ما را ترگو. سلام علیکم دوستان عزیز، روز همه شما بخیر شادی باشد. خوش آمدین همه کسا به کانال ما. چخلا که دیده سین دخترها چند قشه در کانال ما ویدیو نیست، باور کنین از همه گپ خبر یوتیوب دل مونده شدیم، روزی هم نیستیم، یوتیوب هم محکم میکنن، واتساپ هم محکم میکنن. گفته خداوند تنجی را بتیه با همش انشالله که خوب میشه. دوستان عزیز، امروز ما توی اومدیم خونه شناسمان، کمتر میخوای نوار کردم بهر شما. خیلی همه مونده غریبیم، با خیلی خرسان میشه. گفته کمتر اگه نوار کردم میخوای شوربای تویی. خداوند چی ارزو حواس داشته باشین شما هم با ارزو حواستون برسین، بچه و دختراتون توی کنین. کم کمک همین خیلی توی نپامید مونه. گفته نوار کردم. خیلی نمیخواه تماشا بینن که نوارای خودمونه با سر میکنیم. میشه که همه گپ خبر و دروغ باشه، همی رکلام های مرکمه هم باشه کشوده کنن. انشاءالله که با ما امروز هوا به حد خوشرو بینن، هوای آفتابی بیر گرمک. درست 3 روز شده بود که بیبی حنیفه را بیرون نبروردم. یک روز پیش همه خیلی سر روشش روشتم، فقط در روش یا نمود الرژی برآمد. نمیدونم ای شامپو بود ای صابون بود که فقط روش الرژی برآمد. هیچی نکردم، گفتم ساز میشه. رنگی گرما بود، چخیلی که در گرمی کدا گرما میبرم خیلی بود که شکر خدا ساز شد. کم ترک سر خوش میخیزه نیسته با شادم خیلی پیدا میشود. گفتیم یکان چی نافار دادم شه با کم ترک بولیا پلیس شکیدم روشته نه هرچه توزه شید. ولاگی چند روزه های دخترها با امروز خیلی هوا خوشرو. یا روز شد به حد هوا خنک میشوه، 20 گرادوس 24 گرادوس خنک شده است. خیلی روزانه باینم خیلی آفتابک خوشرو. گفتم بیا خیلی بگه شده است. بیبی حنیفه را بیرو برارم، راستی وقت هم نمیشه دیگه یکم پس کنم. انشاءالله که با کم ترک کارم سکین شوه با پخت پز میکنم به هر شما دخترها. دگی پخت پز با یه روز اگر یک چی پزیم یه روز دیگه در تلفن میسته با من تشکیل خیلی وقت میگیره برای هم دخترکو. انشاءالله که با ریپچپای نغز، ریپچپای نوینکه، ریپچپایی که مثال بسیار آسان برای شما پیشنهاد میکنم دخترها. مثال های وضعیت های همه وزبین نشاط پرادکت هم نشاط دیگر چیا باشه انشاءالله که من پیشنهاد میکنم. یا که خونه همه مانده هسته، مثال هیچ هم که نباشه یا اوقات میکنیم با ما شیرینی های بهد آسان، پیچینا پیراگوی آسانک به هر شما پیشنهاد میکنم دخترها. خیلی وضعیت مگزین ها رو هم دیده ایستین. مثال دایه مگزین اگر 3-4 کیلو شکر بگیری با 1-2 کیلوش وزارت میگردانی.
یا دیگر چی محصولات هم باشه. بازی ما اگه نصیب باشه روزای 14 ممکن 15 آماده پاکوبکا بریم. خیلی خریده میمونیم هسته خونه ده خریده میمونیم بخیر. یکی مغازین ها مخکم میشه یکی دیگر محصولات هایی که در کارای در خونه نمی آویم. فقط از یمی بی حنیفه ده همه چیز ذخیره کردیستم. تورق جنی اگوش و پامپرس و شیر و دیگر چیش هم خریده موندستم که مثال کودک به چیز نمونه. خیلی خیلی دوستان عزیز پراگولکا کرده اومدیم اینجا خانه اشیناسمون گیر بگیر تا خوردم اومدم از میدرم پیش مالاشون اومدم نمی بزیچه هاشون یک بار بینم گفتم تاگه همی لامپوچه گرمک ده خوان نکو خوش رو او چشون نمیگیره شون و بطول کشیر دستن اینایی دیگر بره ها خراب شدیم. بزیچه ها در تا خوانو چش بینیم بالا در گریخته های بجاش ده که همی غمم نتنگفته. ای خونه اپم برامدیم روزم بگه شید ساعت خریب 6 دسته بی حنیفه خواه رفت کلی از کده نصیب باشه که خونه میریم یکو خوراک تیار میکنیم. اینم خیلی تماشا بینان بگم شید دسته بیا دوستانی عزیز بارای کلینتورا رای میکنیم. نه دخترش خیلی پیش اومدگی بود شوهرم رفته است نمود طرف یا برای گفتیم باروش نزاکت کنیم شامپو زبنای شدگه اینه زبنای پسته امره بسیار تعریف کرده نسیوشه دف میخرم. خیلی صابون شامپو و یک تا دوخه همه شاید میبرم. نه همسایمون فرمه دارن سهر که تیم شیراشون میارن نه پیشی دامده و سرای باره اپاراتوشون هم جای توارق میکنن سیمیتان میکنن 3 لیتر شیره 200 روبل میفروشن به هر قیمت. دوستانی عزیز دین خرید رفته بودیم به هر نرخ نو قیمت 2 مغازین هم رفتیم گیم که روانی 5 لیتر نیفتم خیلی روانو گرفتم شیرین نکرده با ای هم از ای را شیرین میکنم. خیلی همه چی یفتیم بخیرا همه چی یفتیم و چی نیفتیم. شکر نه میدونم پخت پزمت چخیل میکنم در نیتا بود که تارد میکنم. شکر هست در خونه دایم کمه 2 مغازین در اومدیم شکر نیفتیم. خیلی چای گرفتیم نمک خیلی گفتن همی نمک شکر یفته نمیتونی یه مغازین در اومدیم 4-5 کیلو شکر گرفتم. این نمک 5 بکلشکر افغان گرفتم. خیلی خونه داشتم با خیلی چیزا گرفتیم. مکرون گرفتیم 2 نمن مکرون گرفتیم خونه دا بود با برنج گرفتیم. برنج برای آش میکنیم خیلی برنجا نیفتیم این برنجا گرفتیم خیلی آش خشرو میشه یه چند بار کردگیه. خیلی گراخ گرفتم انای تماتای 120 چند روبل شده 128 روبل بود 46 روبل بود.
خیلی میخوام مکرونایش رو گرفتم چی باشه میشه مکرون میده یک طبق کاشا گرفتم اینو کچی گرفتم خیلی که اولی ویدیو دا دیدیم با توی در رفتیم ما دخترها خریدمونو کردیم و بعد توی در رفتیم یورا ای توی پیچوندیم نه یورا ای توی پیچوندیم راستی عروسک سیل کردیم با اومدیم یک راه دوره بردن عروسکی سمالیات کتی خیلی اینو ای توی ای هیچ باشه حولوی با فکرم دوشکی بزرگ میگن خیلی کلچه های توی خیلی دوستانی عزیز به حد کار و بارم بسیار اسپوی نمیکنم دیگه ویدیو کردن ده دخترها خیلی که گفتم ویدیو ای همه جا کمک هسته این ویدیو روزی 8 مارد بود ما نه خرسان شدیم که زمستان رفته است که زمین ها سیاه شده است نکی هم خیلی برف برده است که برف وزبین امروز 14 بگه من تشکر استم امروز هم به حد برف برید این بچه هم برف بازی برامده بی هنفره در تریزه کافی داشتیم هزار رحمت کلام به هر یک شما برای دستگیریاتون برای سخنهای خودتون دخترها تا ویدیوی آینده در پناه الله مهربان باشین خیر هر کی از خاکی وطن درون است در این سینه کجا میداند ما مسافر و بله فرزندان حالشان چیست خدا میداند